خوش اومدین با یه ویدیوی بمب دیگه با من. شاید واسهتون سوال باشه که چرا قیافم اینجوریه، ولی خب یه تصمیم یه ذره احمقانه گرفتم و تصمیم گرفتم با فیلترهای تیک تاک آرایش کنم. حالا ویدیو ترسک دیگه به هر حال. من اگه ترسک میشم چه مشکلی داره؟ یه توضیح کوتاه بدم راجع به ویدیو بچه‌ها. یه سری از ویدیوهای ترسکی که تا الان واقعا ندیدم میرم میبینمشون و باید سعی کنم که نترسم. یه معطلی بزنیم بریم سراغ ویدیو با هم دیگه. 1 2 3. حس می‌کنم به سرماز عادت کرده بودم تو پشت ویدیوها دیگه، چند سری اینجوری بود. آره خلاصه عادت کردم و الان نمیدونم باید چیکار کنم. یه ویدیو سبز هست که اول اینو ببینم. خدا رحم کنه. نترسیدم یه ذره مثلا شوک میشه شده باشم، ولی اونقدر که باید نترسم. بعدی بچه ها اسم اینجا برمشون همشون یه اسم بچه ببخش من نفایی میکنم چون گوشی اینجاست. خب بعدی یا خدا یا خدا یا خدا همشون یه چیز داریم رو صرفه. خب من اینجوری میدونم اینجا ترسانندم. تو میخوای منو بترسونی داداش؟ مخلصتم تو رو قرآن. بیا برو. بچه ها مامانم داره زنگ میزنه و جواب شدم. الو سلام، چطوری؟ خوبی مامان؟ آره مامان سر فیلم برداری یوتیوب الان بچه هم فکر کنم دارن صداتو میشنون چون میذارن. آره بعدم به زنگ میزنم. خب بچه ها بریم ویدیوی بعدی. چند تا است؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 تا ویدیوه. ویدیو یا نه ویدئو؟ The doors were open, you know, it was okay, but when he locked, he wanted his privacy. He had his privacy. This is one of the bathrooms. دیدی این یه چیزی رد شد. چه ویدیو؟ چه اینو جدی نمیدونم ریاکشنمو نمیدونم اونقدر هست یا نه، ولی اینو از ته دلم واقعا ترسیدم چون اینجوری نیستن که بخوام یه ریاکشن فیکی چیزی نشون بدم. این یک رو واقعا ترسیدم چون اصلا حواسم به اون سایه بود که داشت میرفت. حالا میذارم شما نمیدونم میترسید نمیترسید. صندلی مثل همیشه. اینم بذاره چیز شدم ولی ویدیویه آخر نمیتونم من انتخاب کنم. عجب وای این آخریه واسه من خیلی بد. یعنی ببین اگه این ویدیوها رو اینجوری که میذاشتم قشنگ واسهتون شاید میفهمیدین چقدر این بد. اصلا موش اینجوری شده شد تو آینه نگاه میکردم بعد دختره و آینه رو خیلی خب بچه ها رسیدیم به انتهای ویدیو خیلی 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 بام بودن. از کسی که فرستاده تشکر میکنم از همین جهت و از شمایی که این ویدیو رو تا اینجا دیدید.
بچه‌ها خیلی ممنونم ازتون که ویدیو من نگاه میکنین. نمیدونم چرا نگاه میکنین، چه دلیلی باید داشته باشین، یا مثلا لایق دونستین یه ذره از وقتتون رو بذارین بیاین ویدیو من نگاه کنین. خیلی باعث میشه که خوشحال شم. مثلا هر روزی که میبینم شاید باورتون نشه، مثلا هر یه ویوی که میگیرم ذوق میکنم، اینجوری که یه نفر نشسته داره ویدیوهای منو میبینه. خیلی ممنونم از اینکه هستین بچه‌ها، خیلی دوستتون دارم، میبوسم. مراقب خودتون خیلی باشین. خدا نگهدار.